و میهمان برنامه ما چون همیشه آقای دکتر عباس میلانی هستند در امتداد هفته، در برنامه امتداد هفته. آقای دکتر میلانی استاد استنفورد هستند، دانشگاه مشهور استنفورد، استاد علوم سیاسی و تاریخ هستند، نویسنده کتاب شاه، زندگی نامه شاه بر اساس اسناد به زبان انگلیسی و نگاهی به شاه به زبان فارسی که مطالبی افزون بر کتاب انگلیسی دارد. معمای هویدا که فکر کنم 30 چاپی تالا ازش چاپ شده است، صیاد سایه ها، تجدد و تجدد ستیزی، مرشد و مارگریتا، یک ترجمه درخشان، جریان‌های عمده مارکسیسم در 3 جلد و آثار بسیار دیگری. عرض ادب می‌کنم خدمت آقای دکتر عباس میلانی. سلام به شما و بینندگان عزیز در اقصان نقاط. آقای دکتر میلانی عزیز، من چند تا از آثار شما رو یادآور شدم، نام اونها رو یادآور شدم برای همیهنان گرامی. آیا اثر دیگری بعد از شاه در دست تهیه و انتشار دارید؟ بله، اثر دیگری مشغولش هستم. قاعدتاً اول به انگلیسی نوشته خواهد شد. مدتی سرم درگیر اون در کنار ترجمه کتاب شاه بودم، ولی کماکان در درگیر اتمام کار پخش این روایت نگاه به شاه هستم. در ایران میدونید به شکل اینترنتی پخش شده، چندین سایت مختلف اون رو به رایگان قرار دادن، هر کسی میتونه در داخل ایران مجانی اون رو بخونه، الان PDFش هم قابل دسترسی است. در فکر این هستم که بعضی از اسناد مهم مورد بحث در کتاب رو در چاپ بعدی کتاب منظور بکنیم و یک مجموعه از این اسناد رو در کنار خود کتاب، چون چاپش عملا در خارج تمام شده، در روایت جدید منظور بگیریم و در ایران هم طبعا به محض اینکه این کار رو انجام بدیم، این اسناد رو در ایران هم در اون چاپ مجانی قابل دسترسی قرار خواهیم داد. آقای دکتر میلانی، این اسناد در یک جلد مستقل چاپ میشه یا همراه با همون کتاب شاه؟ در بنا داریم که این منتخبی است، مهمترین اسناد مورد استفاده رو من قبلا هم خدمتتون عرض کرده بودم که اینها رو که حدود 60,000 صفحه هستن، اینها رو همه رو من در اختیار دانشگاه استنفورد گذاشتم و قاعدتا از همین 2 هفته آینده هر کسی که به دانشگاه کتابخونه مراجعه بکنه، زیر مجموعه کتاب شاه و میلانی هر کدومش رو تو مجموعه دنبال بکنن، به این اسناد دسترسی پیدا خواهند کرد. مجموعه بسیار وسیع است از اسناد سفارت آمریکا، انگلیس، فرانسه، آلمان، آلمان شرقی در مورد دوران شاه، برگزیده از اونها رو و یک برگزیده از اسناد مهم دیگری که در کتاب مورد اشاره است، مثلا گزارشی که از آقای زاهدی هست در 1973 که یک نماینده دولت آمریکا نسبت به وضع مزاجی شاه اظهار نگرانی میکنه، نسبت به وضع ایران اظهار نگرانی میکنه، چون در کتاب مورد بحثه میخوایم اونها رو بیاریم و چند تا عکس هم که در کتاب مورد اشاره هستن اونها رو میخوایم در کتاب در این چاپ جدید منظور بکنیم. تو من فضولتا عرض میکنم، شما اگر تاریخ انقلاب جمهوری اسلامی، تاریخ انقلاب اسلامی رو هم بنویسید، فکر میکنم که بسیار بسیار مورد توجه قرار بگیره با توجه به شیوهی که در کار زندگی نامه نویسی دارید.
البته کار سختیه. خیلی. یعنی گسترده است و عمیق. گسترده است، عمیق و همونطوری که در واقع مستتر هست در حرف شما، یه سری از اسنادی که لازم هست هنوز قابل دسترسی نیست. یعنی این اسنادی که از مذاکراتی که آقایون کردن در درون خودشون، مذاکرات شورای عالی انقلاب، مذاکراتی که نامه‌هایی که مثلا بین آقای خمینی رد و بدل شده با آقای بهشتی یا آقای رفسنجانی و آقای مطهری، آقای منتظری، اینها تا وقتی که در نیاد جزئیات ماجرا رو نمیشه درک کرد. ولی یک کلیات شبته در کتاب شاه به نوعی هست. یعنی در واقع کتاب شاه به نوعی از منظر شاه اون ریشه های انقلاب رو سعی میکنه توضیح بده. ولی اونجایی که شما بدونست میفرمایید کتابی در مورد انقلاب نیست، اون کتاب دیگری است که بایستی منتظر اسناد دیگری شد. آقای دکتر میلانی، یه سوالی شنونده کرده بودن چندی پیش از من که با شما در میان بگذارم، و اون این است که آیا آقای بهرام بیضایی هنوز استاد دانشگاه شما هستند؟ بله، آقای بهرام بیضایی هنوز استاد دانشگاه ما هستن. سال آینده هم در خدمتشون خواهیم بود. سه تا از نمایشاشو تا به حال تونستیم رو صحنه ببریم. امیدواریم دقل یه نمایش دیگرشون هم در امسال برسه صحنه ببریم. دو تا از نمایشایی که به صحنه بردیم، یعنی آرش و یه نمایش دیگری هست به اسم جانا و بلادور که سایه بازی است و واقعا کار شگفتی است که آقای بیضایی 30 سالی روش کار کرده بود و امکان اجراش نبود. ما تونستیم بودجه کافی برای این کار تامین بکنیم. اینها رو به زودی از طریق DVD در اختیار علاقه‌مندان در همه جای دنیا قرار خواهیم داد. یعنی هم خود DVDش رو داریم تولید میکنیم و هم قاعدتا سعی خواهیم کرد که راهی پیدا کنیم که در داخل ایران ملت علاقه‌مندان بتونن به این کتاب، به این دو اثر، یعنی هم آرش به کارگردانی آقای بیضایی و نویسندگی بیضایی، هم جانا و بلادور، اون هم نویسنده و کارگردان بیضایی است، در هر دو هم بازیگران خانم مجده شمسایی هستند و آقای محسن نامجو. هر دو واقعا کارهای درخشان این رو در این دو کار بسیار به گمان من ستر عرضه کردن. خانم شمسایی همسرشون هستند؟ نه، شمسایی همسرشون هستند، منتها خودشون جزء بازیگران بسیار بسیار عالی هستند. ما البته داریم در سال آینده برنامه های هنریمون رو سعی میکنیم اضافه بکنیم، سعی میکنیم برنامه تعداد فیلم، تئاتر، کلاس های درسی بیشتر بکنیم و تنوع برنامه ها رو داریم اضافه میکنیم. این همین 12 ژانویه مثلا نمایشی از آقای توزی رو، یه نمایش کمدی از آقای توزی رو به اسم سورپرایز پارتی که در شهر شما مثل این که اجرا شده بود با موفقیت بود، اون رو داریم برای اهالی منطقه خودمون در دانشگاه استنفورد رو صحنه میبریم. در اونجا مورد استقبال قرار میگیره؟ نه، تعداد ایرانیان زیاده اونجا. بله، من گمان میکنم که حتما مورد استقبال قرار میگیره. هم ایرانیان زیاده، هم اصولا اون نوع کار در اینجا کمتر ارائه شده. آقای توزی هم به هر حال نامی بسیار شناخته شده هستن در اینجا و طرفدار زیاد دارن و فکر میکنم کار موفقیت همی زیاد بود. خوشبختانه ما الان بیشتر برنامه همون این نمایش هایی که مثلا از آقای بیضایی رو صحنه میبریم معمولا همش پره، جای خالی در سالن نیست. اکثر برنامه همون مجانی هستن، ولی بعضی از برنامه همون مثلا برنامه های سورپرایز پارتی باید بلیت بخرن و برنامه های آقای بیضایی هم دوتا از چارچهشون بایستی بلیت میخریدن، ولی اکثر برنامه همون مجانی است و استقبال بسیار بسیار زیادی ازش میشه. آقای دکتر، این برنامه ها محصول
بخش مطالعات ایرانی دانشگاه است؟ این برنامه ها همه زیر نظر شما؟ بله، این برنامه ها همه محصول بخش ایران شناسی دانشگاه استنفورد که من مسئولش هستم. عنوان برنامه هست برنامه ایران شناسی مقدم که حمید و کریستینا مقدم وقت اولش رو ایجاد کردن، بعد یک وقت دومی خانم دریاباری ایجاد کردن که با کمک این دو، و یک وقت سومی هم ایجاد داره میشه که ما امیدواریم در همین یک دو ماه آینده اعلامش بکنیم. این ستا به ما کمک کردن که بتونیم برنامه هامون رو گسترش بدیم، تعداد برنامه هامون زیاد بشه. ما سال قبل نزدیک 30 برنامه اجرا کردیم در گروه ایران شناسی استنفورد که چیزی نزدیک، چون ارقامش رو میگم میداریم، در خود دانشگاه نزدیک 6000 نفر در این جلسه رو شرکت کردن. آقای دکتر، این برنامه دیگه نباید اجازه بده به شما که اینقدر سفر کنید. ولی متاسفانه کتاب شاه یه مقداری تعداد سفرها زیاد کرد و یه مقداری هم برای بنده باعث شرمندگی شد برای شما، برای اینکه هفته پیش مجبور شدم زودتر از نیویورک در برم و برنامه رو نتونستم شرکت بکنم، ولی امیدوارم در سال جدید بیشتر بمونم تا سفر کنم با امید خدا. خیلی ممنون آقای دکتر. یک موضوعی که به نظرم رسید باید با شما در واقع نخست در میان بگذارم این است که یک مقاله خوندم در جایی درباره بیداری اسلامی، بیداری جهان عرب، که در اون آمده بود که یکی از نتایجش جنگ شیعه و سنی است و شیعه کشی به خصوص در عراق و پاکستان و چند کشور دیگر. این واقعا نتیجه چی آقای دکتر؟ چطور ناگهان اون به اصطلاح حس آزادی خواهی در کشورهای عربی تبدیل شده به جنگ مذهبی؟ یه مقداریش به نظر من تبدیل شده و اون نتیجه سیاست های غلطی است که هر مثلا به طور اخص ایران اتخاذ کرد و بعد در واکنش به اون عربستان سعودی اتخاذ کرد. یعنی وقتی که دولت اسد دستش باز گذاشته میشه که سنی های اونجا رو با هواپیما قتل عام بکنه، طبعا عربستان سعودی هم صدای این رو پیدا میکنه که سلفی ها رو مجهز بکنه اونها شیعیان رو بکشن. یعنی این یه بچه به نظر من قابل تأسفه این تبانه. ولی اگر از بیداری اسلامی اون چیزی رو مراد بکنیم که مثلا از تونس شروع شد، به نظر من اتفاقا تحولاتی که در اون زمینه داره میفته تحولات بسیار جالبیه. تحولاتی است که در جهت شیعه و سنی کشی نمیره، بلکه در جهت این میره که حکومتهایی رو در اون منطقه به کار بیاره که از اسلام استفاده ابزاری و سیاسی نمیخوان بکنن. شما تونس رو نگاه بکنید، فقط در تونسه که کار بر وفق مراد داره پیش میره. به نظرم در تونس کار در وفق مراد پیش میره. ببینید در مصر اخوان المسلمین در یک سال و نیم کاری کردن، اخوان المسلمینی که 50 سال منتظر قدرت بودن کاری کردن که 24 میلیون نفر علیهشون امضا دادن. یعنی و تعداد وسیعی از نیروهای غیر مذهبی موافق برافتادن آقای مرسی بودن. یعنی من با کاری که با دخالت ارتش در سیاست به هیچ وقت موافق نیستم، ولی واقعیت اینه که 24 میلیون مصری در اون زمان موافق این بودن. یعنی برنامه اخوان المسلمین، برنامه نهضت در تونس، حتی برنامه اسلامی کردن ترکیه در ترکیه
الان داره با شکست روبرو میشه. در ایران هم که خود آقایون میگن برنامه‌شون با شکست روبرو شده، خود آقایون میگن که بند رو آب دادن، جامعه امروز دیگه زیر بار این حرفا نمیره. یعنی یک پیامد زیان بار کوتاه مدتش این متاسفانه شیعه کشی و سنی کشی است که راه افتاده. ولی من فکر میکنم چشمانداز تاریخی نتیجه برآمدن این اصطلاح حرکت عربی کوز رسوایی جریانات رادیکال سیاسی اسلام و نشون دادن اینکه نیروهای رادیکال اسلامی که میخوان بر اساس شریعت بر جامعه به زور حکومت بکنن حرفی برای گفتن ندارن و نمیتونن نقشی در حل این بحران عظیمی که خاورمیانه رو داره میگیره. یعنی این بحران ابعادش خیلی تاریخیه، از لحاظ ترکیب جمعیت، جوانها، از لحاظ مسئله اقتصادی، آینده نفت، همه اینها رو کنار هم بذارید یه تغییر جدی داره اونجا اتفاق میفته. و از ایران بگیرید تا مصر، از تونس بگیرید تا ترکیه، نیروهایی که میخوان به زور اسلام رو بر جامعه حاکم بکنن به رغم اونچه که آقای لاریجانی میگه حرفی برای گفتن متاسفانه ندارن و به نظر نمیاد که افق درخشانی در انتظارشون. آقای دکتر فرمودین خود رهبران جمهوری اسلامی در یه زمینه‌هایی دارند قبول میکنن که شکست خوردن. شاهد از غیب رسید برای اینکه این آقای جنتی که پسر جنتی است و وزیر ارشاد شده گفته است که 71% از تهرانی ها از ماهواره استفاده می کنند و او گفت که از دریافت 2000 شبکه ماهواره ای روی تلفن های همراه در آینده نزدیک باید سخن گفت و این سوال رو مطرح کرد که با این پیشرفت ها آیا از پارازیت استفاده باید بکنیم یا راهکارهای دیگری داریم. یعنی رسما خودشون زیر قانون خودشون زدن و ترس از آینده به خاطر اینکه 2000 کانال تلویزیونی رو میشه با تلفن دستی گرفت. ببینید اولا قانونی که نشه اجراش کرد، قانونی که آشکارا ملت نفیش میکنن قانون خوبی نیست. شکسپیر خط خیلی زیبایی داره، میگه مضحکه قانونه اون چیز، قانونی که همه میشکننش. وقتی شما قانون دارید که فیسبوک غیر قانونیه و برخی از وزرای خودتون و رئیس جمهور مملکت فیسبوک داره، هم توییت میکنن هم فیسبوک میکنن، هم توییت میکنن هم فیسبوک میکنن، واضحه که این مضحکه است، مضحکه قانونه. وقتی که برنامه های رادیو تلویزیونتون از اون نوعیست که همه میبینن، مردم دنبال حقیقت هستن، مردم ایران به بلوغ سیاسی رسیدن، سه پنجامشون زیر سی سال هستن، اینها رو که نمیشه با این حرفای که در تلویزیون آدم گاهی میبینه، این دروغ ها، این شعار ها، خرافه پردازی های زیاد، خرافه، اصلا از اون جالب تر اینه که یعنی ابعاد ماجرا، ابعاد این که به قول آقای مصباح بند و آب دادن، میگه ما در زمینه فرهنگی بند و آب دادیم، ابعاد بند آب دادن در صحبت‌های خود آقای خامنه‌ای چند دو سه روز پیش که میگه هیئت‌ها سکولار نمیتونن باشن، میگه هیئت‌های حسینی، هیئت‌های سینه زنی سکولار نمیتونن باشن. وقتی که ایشون میگه نمیتونن باشن، یعنی هستن، جریانی هست که اونقدر قوی شده که ایشون تذکرش رو لازم نمیسته. اونقدر بچه‌های جوان درخشان ایران این حوزه، این هیئت‌ها رو دیدن و دیدن تنها راه تشکل همین جاست و با درایت و دقت و طنز و تیزهوشی این هیئت‌ها رو تبدیل کردن به اون چیزی که خودشون میخوان. حالا آقا اومده میگه که هیئت‌های سکولار نمیشه، تکذیب این قضیه، تکذیب نشدنش دقیقا نشون دهنده این است که چقدر شده و اینا دارن سعی میکنن آب رفته رو به جوب برگردونن و بر نمیگرده. وقتی که
شما این همه زیر عنوان اسلام تحت عنوان تشیع خلاف میکنید، این همه اعدام میکنید، این به این شکل از اعدام ها دفاع میکنید، به این شکل واقعا سبک از موازیتون دفاع میکنید. آقای لاریجانی دوباره در مورد همین مسئله اعدام ها و اینکه بعضیا گفتن که اعدام، ایاتون بیاد در مورد آقای باقی صحبت کردیم که باقی گفت بود میشه اعدام رو نفی کرد و در چارچوب اسلام باقی مون، ایشون خیلی تون جواب داده که چنین چیزی نمیشه و کسی که صلاحیت مذهبی نداره حق اظهار نظر نداره، حق اظهار نظر نداره. بعد گفته که اینها بر اساس نسبیگری دارند قضاوت میکنند و ما زیر بار این قضیه نمیریم، در حالی که اتفاقا حرف ایشونه که اساس فکر ایشون نسبیگریه، برای اینکه حقوق بشر، نظریه حقوق بشر میگه که یه سری موازین اولیه انسانی هست که ورای هر نوع نسبیتیه، ورای هر نوع فرهنگ و به اصطلاح ادعای ویژگی های بومی است. اونهایی که طرفدار نسبیگری هستن اتفاقا اونهایی هستن که میگن مثلا چون در عربستان سعودی فرهنگ ما ایجاب میکنه که سر بزنیم، پس ما تابع این مطلق حقوق بشری نیستیم. تنها راهی که میشه گفت ما یه سری کارها رو میکنیم به رغم حقوق بشر اتفاقا نسبیگری است. ایشون دقیقا مواضع خودشون رو دارن نقد میکنن وقتی میگن که نسبیگری اباحه‌گریه و ما نمیپذیریم. اتفاقا اباحه‌گری یعنی چی آقای دکتر؟ بفرمایید برای شنوندگان. بعد از ایشون پرسید یعنی ولنگاری به نظر میاد، همونی که صادق هدایت ازش عنوان ولنگاری صحبت میکنه. میدونید اینا دقیقا بحثی که هست، یعنی خود ایشون جواب حرفای خودشون رو میدن، میگن که بله فقط ما روایتی که من دارم از مثلا اینکه آیا در اسلام اعدام هست یا نه روایت درسته، هر کسی هم خلاف این بگه اباحه‌گر و نسبیگراست و نوکر امپریالیسته، ولی میبینیم که تکثر نظریه در تشیع خودش یکی از وجوه مشخصه تشیع بوده، یکی از ادعاهای تشیع در طول تاریخ که چطور میتونه نوآوری بکنه دقیقا همین بوده که تکثر فتوا است. حالا شما میگید دقیقا این رو میشکنید برای اینکه اعدامهای واقعا شنیعی که الان در این دو سه ماه اخیر شده، همین در چند روز اخیر من میخوندم تعداد اعدامها فکر کنم به حدود 20 نفر میرسه همین دو سه روز اخیر. تو این سه ماه مثل که نزدیک 400 شده. والا من رقم 200 دیدم، ولی ارقام این 200 مربوط به مثلا سه هفته پیش بود، ولی هر روز داره ارقام اضافه میشه. من رقم جدیدش رو شما حتما بهتر از من دارید، من متاسفانه. آقای دکتر در ارتباط با اینکه رهبران رژیم دارن کوتاه میان و اندیشه های یعنی طرحهای خودشون رو دارن پس میگیرن، دیدم آقای رهبر از جمله حرفایی که چند روز پیش میزد این بودش که میگفت این بازی های اینترنتی رو رها کنید و برگردین به الک دولک و نمیدونم یه بازی هایی بودش که توپ با توپ چیز میکردن، حالا من یادم نیست، علی میگه زو و از این حرفا، علی میگه زو، بله بله علی میگه زو، گفته برید دنبال اینا. بله البته خود ایشون به روایتی روز دو سه ساعت با اینترنت بازی میکنه، باعث غیر متعز میشه. بله. خودتون در اینترنت باشید و مردتون اعلام بکنن که شما همه چیز رو در اینترنت دنبال میکنید، بعد به مردم بگید علی میگه زو بازی کنید ولی من در اینترنت بازی میکنم. مردم خودشون میگو بسا الک دولک خودش یک ورزش، آقا الک دولک و ورزش میکنه.
میدونی واقعا بعضی از حرفایی که آدم از طرف بعضی از این رهبران میشنوه شگفت انگیزه، ولی وقتی همه رو کنار هم میذاری به نظر من نشون دهنده یک بحران خیلی جدی در رأس رژیمه. آقای خامنه‌ای مثلا میگه که سپاه نباید در سیاست دخالت بکنه، سه هفته بعد فرمانده سپاه میگه نخیر ما در سیاست دخالت میکنیم، اونایی که حرف امام رو به رخ ما میکشن متوجه رسالت انقلابی ما نیستن. این حرف در واقع متوجه کیه؟ این حرف در واقع بیش از هر کسی متوجه خود آقای خامنه‌ای است. من فکر میکنم قاعدتا اگر شون به عنوان فرمانده کل قوا فرمانی دادن، چطور میشه یک کسی که زیر فرماندهی ایشونه به این صراحت با حکم ایشون و حکم بسیار مهمی که در نص قانون هم هست، در نص حرفای آقای آیت الله خمینی هم هست، مخالفت میکنه و کماکان هم سر جاش وایساده؟ بله، همین سردار جعفری در مورد حکم خمینی که گفته بودش سپاه و ارتش نباید در سیاست دخالت کنن، گفت تا ما در سیاست دخالت میکنیم حرف امام خمینی رو به رخ ما میکشن. یعنی بله. امام خمینی رو اینجوری میکنه تو کوزه. بله، هم اونو میکنه، بعدم فرمانده کل قوای فعلی رو حرفش پس میکنه. و میدونید بعد میان در مسائل سیاست خارجی اظهار نظرهایی میکنن که هر جای دیگه دنیا بود اگر مثلا یک جنرال ارتش آمریکا، ببینید یک بار در ارتش آمریکا، در تاریخ ارتش آمریکا یه جنرالی، اونم جنرالی با یلوکوپال مکارتور، اومد در مسائل سیاست خارجی دخالت کرد و برخلاف فرمانده کل قوا که اون زمان آقای ترومن بود حرف زد، از کار از ظرف 24 ساعت برکنارش کرد. یکی از مهمترین لحظه های رابطه بین ارتش و سیاست در آمریکا و روشن کرده که ارتش نباید در سیاست دخالت بکنه. فرمانده کل قوا رئیس جمهوره، وزیر دفاع هم میشه آدم غیر نظامی سعی میکنن بگذارن، گاهی خلافش بوده، ولی این کاملا روشن بود. ولی آقای خامنه‌ای گفته، آقای روحانی گفته، رئیس جمهور مملکت گفته، رهبر سابق گفته، رهبر لاحق گفته، اونا میان میشینن با قلدری میگن که نخیر ما در سیاست هم دخالت میکنیم، این مذاکرات هم اگر به نفعمون ندونیم خط قرمزای ما رو زیر پا بگذارن چون ما پاسداران انقلاب هستیم بر نخواهیم تابید. شما کی هستید بر نتابید؟ شما سربازید، برید برگردید به سربازخونه، به سپاه. در مملکت رهبری سیاسی داره، ببینید به رئیس، به وزیر امور خارجه سیاست خارجی درس میده. بله. شما فکر کنید در یه جنرال آمریکایی، هر جنرالی، جنرال چهار ستاره، حالا نه یه سلش کرد، یه جنرال چهار ستاره آمریکایی بیاد وزیر امور خارجه آمریکا رو نقد بکنه، بگه که تو در مسائل سیاسی دخالت نکنه، نمیفهم. آخه مگه میشه؟ اینها همه یا حرفایی که آقای رفسنجانی در کرمان زده، حرف خیلی جالبی زده آقای رفسنجانی در کرمان، گفته که روحانیونی که سیاست های 8 سال اخیر رو حمایت میکردن باید بیان و از مردم در واقع معذرت بخوام. این مخاطبش معلومه کیه؟ رأس کل حامیان 8 سال اخیر خامنه‌ای. اصل خطاب حامیان 8 سال اخیر آقای خامنه‌ای بوده. آقای خامنه‌ای بود که گفت این رئیس جمهور از هر کسی به من نزدیکتره. من نشنیدم تا به حال یک بار ایشون بیان یک کلمه در این جهت توضیح بدن که به هر حال این کسی که از هر کسی به شما نزدیکتر بود و حالا به گفته رئیس جمهور فعلی 100 میلیارد گم کرده و یک بازجوی متهم به قتلی رو گذاشتن رئیس یکی از مهمترین صندوق های مالی مملکت و اون میگه به 150 خورده نماینده مجلس رشوه داده و بعد
هیئت یکی از اعضای هیئت رئیس این مجلس میگه اشکال نداره، این پول ها رایجه، اینها برای نمای چیزای هدیه، نگفته ما اینا رو از کجا معلومه که برای حوزه های انتخاباتی خودشون استفاده نکردن. خب اینجوری اگر باشه به هر حال میگه هیچ بچه تمایزی بین ارتشا و کمک به حوزه انتخاباتی و بودجه رسمی و بودجه پسل پنهون نیست. یعنی میدونید شرم همه کار به نظر میاد که از بین رفته. آقای دکتر میلانی، این سوال هم میخواستم مطرح کنم باتون و اون این است که دلیل این که در خاورمیانه، البته در تفسیرها من میخوانم در خاورمیانه بیشتر ملت‌ها یا تمام ملت‌های خاورمیانه ضد آمریکایی‌اند ولی از ایرانی‌ها به عنوان هوادار آمریکایی‌ها یاد میشه، دلیلش چیست؟ بله، من فکر می‌کنم یه دلیل مهمش این است که مردم متوجه شدن که دولت آمریکا در این دو سه دهه اخیر به هر حال در مقابل این رژیم مقاومت‌هایی کرده، گاهی از مردم حمایت‌هایی کرده، گرچه سیاستاش یک دست نبوده، ولی مردم به نظر من احساسشون این است که به هر حال وقتی که روسیه و چین و هند و ترکیه و تا مدتی حتی اروپایی‌ها هر سیاست این رژیم رو برمی‌تابیدن، اروپایی‌ها اجازه دادن که بالای 100 نفر از مخالفین در اروپا توسط عناصر وابسته به رژیم کشته بشن و آب از آب زیاد تکون نخورد، ولی در مقابل آمریکا اجازه یک چنین کارهایی رو نداد. من فکر می‌کنم اینها باعث شده که تصویر آمریکا در ایران تغییر بکنه. بعد در بقیه اون کشورها هم خب میدونید مثلا در عربستان تبلیغاتی که روحانیت وهابی علیه آمریکا میکنه به طور دائم پخش میشه در مطبوعات و در رادیو تلویزیون های اونجا. این دولت ها برای اینکه سر کار بمونن یک وحدتی با این نیروهای رادیکال اسلامی گاه دارن که به اونها اجازه میده که این تبلیغات رو انجام بدن و البته بعضی سیاست های آمریکا هم براش بهای گران ایجاد کرده. دفاعی که در به خصوص در گذشته به طور بربست از سیاست های اسرائیل میکرده الان خب میبینیم که یه مقداری تنش هایی پیدا شده بین آمریکا و اسرائیل. بخشی از بهاش طبعا نارضایتی مردم از این سیاست آمریکا بوده. آیا دکتر این سیاست های داخلی عربستان سعودی چندان مورد انتقاد دولت امریکا نیست؟ یعنی یکی از متحدان ایالات متحده امریکا سر میبره، گردن میزنه و خیلی راحت، هنوز اجازه نداده که زنها رانندگی کنن. و یعنی همه حرفایی که میزنی درسته، نه تنها اجازه رانندگی به زنها نداده، بلکه شاید مهمترین حامی مالی اسلام رادیکال در جهان سلفی عربستان سعودی از ایران خیلی بیشتر اونها پول خرج کردن بر این زمینه و آمریکا تا به حال به نظر من در این قضیه هم کوتاهی کرده هم ضرورتش آدم میتونه بفهمه. به هر حال اگر آرامکو و مهمتر از آرامکو، اگر آمریکا و غرب تونستن ایران رو از در داخل بازار نفت خارج بکنن و قیمت نفت افزایش پیدا نکنه، به خاطر این که عربستان سعودی و البته عراق و البته لیبی همه حاضر شدن تولید نفتشون رو بالا ببرن و با اضافه کردن عرضه نذارن با خروج ایران از بازار قیمت نفت
بالا برم، قیمت نفت پایینم اومده و پایینترم به نظر میاد خواهد رفت. من فکر میکنم تا 2015 تخمین زده میشه که آمریکا کاملا از وارد کردن نفت از عربستان یا از سولم خاورمیانه مستقل شد. من یه مطالعه یک دوستی برام فرستاد که حتی تخمین زده میشه که چین ممکنه تا 2020 با استفاده از نفت و گاز شل بتونه نیاز خودش رو برآورده بکنه. یعنی اگر این چنین بشه، چین و آمریکا و حتی اروپا از این بازار مستغنی بشن، آینده بسیار بسیار خطیری برای این منطقه هست. اینها اغلبشون نتونستن اقتصادهایی بدون نفت درست بکنن، ترکیه اساسی به نفت دارن. ایران 80% الان متکی به نفته و اگر این نفت بازارش رو به کاهش بده، رو به کاهش بده، اگه قیمتش کاهش پیدا کنه که به نظرم پیدا خواهد کرد، اینا هم خون چکار میکنن؟ اینا قیمت نفت و میزانی که لازم دارن برای اینکه خرج و دخل بکنن به نظرم حدود 80 دلاره. یک گزارشی همین هفته پیش بانک بین المللی پول IMF از وضع اقتصادی خاورمیانه کلا نوشته و واقعا از بابت تصویری که از ایران میده و سقوطی که ایران کرده از بابت مثلا کل تولید ناخالص ملی همه ی زمینه ها در قیاس با حتی عربستان سعودی، در قیاس با امارات متحده قرمندیزه و افق حتی به نظر من بالقوه تیره تر کن. آقای دکتر، یک گزارش هم داده بانک جهانی درباره فساد مالی در جهان به عنوان دشمن شماره یک مردم و گفته است که فساد مالی دشمن شماره یک مردم است در کشورهای در حال توسعه و این سرطان کشورهای فقیر نامیده می شود. رئیس این نهاد در توصیف پدیده فساد مالی از همین اصطلاح دشمن شماره یک مردم استفاده کرد با این استدلال که هر دلار دزدیده شده از سوی یک صاحب منصب یا یک مدیر واحد تولیدی دلاری است که از یک زن باردار نیازمند مواظبت دریغ شده یا از دختر بچه و پسر بچه‌ای که باید به مدرسه برود. ببینین از این دلارها تو ایران دیگه میلیارد عدد کوچکیش، متاسفانه میلیارد دیگه چیز نیست، اهمیت خودش از دست داده. واقعا میگم، یعنی ببینید من این گزارش های مربوط به این آقای زارب رو، یا زراب، چی آقای زراب در ترکیه، تاجر ایرانی ببینید چند ده میلیارد دلار این یک نفر متهم است که اونجا پولشویی کرده، طلا وارد کرده، رشوه داده، چند ده میلیون دلار یک نفر رشوه داده و این یکی از متعدین آقای بابک زنجانی بوده، یکی از مرده آقای بابک زنجانی بوده. ببینید ابعاد این فساد، وقتی که خودشون میگن، آقای روحانی میگه 100 میلیارد دلار گم شده، وقتی آقای مرتضوی میگه که 150 تا از نمایندگان مردم چیز کردن. ببینید ایران متاسفانه از لحاظ میزان فساد در سطح بین‌المللی در پایین ترین رده ها قرار داره، در بدترین رده ها. یه سوایا بانک یک مرکزی هست به اسم مرکز شفافیت ترانسپرنسی اینترنشنال در آلمانه، بله، اونها شرکت ها رو، کشورها رو بر اساس میزان ارتشا، میزان دشواری آغاز یک کار میسنجن و فکر میکنم ایران در پایین ترین دهک اون ممکن وجود داره، یعنی همراه کشور افغانستان و ازبکستان و یکی دو کشور آفریقایی. خب
واضحه که صدمه اصلی این کار رو ملت ایران میدن. این میلیارد ها که از ایران خارج میشه، این سرمایه های افسانه‌ای که بر دست یک اقلیتی انباشته شده، روی دیگرش، روی اجتناب ناپذیر دیگرش، فقر فزاینده مردم. دوباره میخوندم توی یکی از همین مقالات، توی فکر میکنم روزنامه اعتماد بود، مصاحبه با یک آقایی که دلال اعضای بدنه، اعضای بدن رو دلالی میکنه و خرید و فروش میکنه. یعنی بله، خرید و فروش میکنه. اصلا چه کفت انگیزه. یعنی در دوران شاه یه فیلمی داریوش مرجویی ساخت، بله، دایره مینا، کسی بود که دلالی خون میکرد و خیلی سرصدا کرد. مدتی آقای اقبال جلوی فیلم رو گرفت، بالاخره نشونش دادن. این الان طرف میگه سالی ماهی چندین ده میلیون منفعت اینه و کارش فقط معامله گری بین خریدار و فروشنده اعضای بدنه. کسانی که کلیهشون رو، کسانی که دیگر اعضای بدنش رو از سر فقر، از سر نیاز، از سر اعتیاد ناچارن بفروشن. اصلا در اینو توی فیلم نشون بدن که یک کسی حاضر مصاحبه بکنه و بگه که زندگیش رو از این طریق میگذرونه و اونقدر در مملکت محتاج است. یه بخش کوچیکی از کارش به نظر میاد که پیدا کردن کسانی است که از لحاظ مغزی مرده اعلام میشن و اعضای بدنشون رو میتونه بفروشه، ولی بخش مهم دیگر کارش، آغاز کارش، پیدا کردن کسانی است که حاضرن عضوی از بدن خودشون رو بفروشن به خاطر اینکه نیاز مالی دارن، اونم در کشوری که قاعدتا باید یکی از ثروتمندترین کشورهای دنیا باشه به لحاظ نفت، به لحاظ گاز، به لحاظ مس، به لحاظ تمام امکانات انسانی، طبیعی، جغرافیایی، تاریخی که داشته. و این نیروی آموزش دیده وسیع که در سراسر جهان پخش شده. واقعا اون که بره یه مبعادش عجیبه. در تاریخ ایران من هرگز نشنیدم و نخوندم و ندیدم که یک دولتی بیاد سر کار و یک چنین مهاجرت عظیمی از بهترین فرزندان ایران رو سبب بشه. اینا حداقل الان 4 میلیون، به یه روایتی 7 میلیون در خارج هستن. آقای دکتر، یه مصاحبه‌ای من دیدم با آقای ایرج عابدیان به نظرم که مصاحبه شونده از او به عنوان کارشناس اقتصادی افریقای جنوبی ازش یاد میکرد، یک ایرانی که راهنمای اقتصاد افریقای جنوبی است که فارسی هم خیلی خوب صحبت میکرد با اینکه سالها در اونجا بوده، و این یکی از همین مغز هاست. بله، من ایشون رو ارادت خودمش رو ندارم، ولی اصلا و اصولا از ایرانیایی که در آفریقا هستن یا ایرانیایی که در ترکیه هستن یا در اروپا هستن من خیلی کمتر اطلاع دارم، ولی شما فقط آمریکا رو نگاه بکنید و ثروت و موفقیت علمی، مالی، فرهنگی که ایرانی ها در آمریکا فقط ایجاد کردن، اینا همه، نه همش ولی بخش اعظمش، سرمایه‌ای بود، بازآفرینی بود، خلاقیتی بود که میشد در ایران انجام بشه و فقط به لحاظ تنگ‌نظری و استبداد و فساد موجود در ایران این افراد از ایران آمدن. من فکر نمی‌کنم کسی عمدن زندگی در تبعید رو بر زندگی در مملکت خودش، در زبان خودش، در محله خودش ترجیح بده. یه مقاله از آقای اهرام پاموک، نویسنده ترکی، میخوندم که در همین شماره امروز نیویورک تایمز در اومده. مقاله در واقع بحثیست از یک شعر آقای کوافی در مورد شهر و قربت.
و اینکه چقدر غربت سخته و چقدر غربت تلخه، وادار کردن 4 میلیون به تجربه غربت، به تجربه تلخ خود غربت. شکسپیر میگه غربت از مرگ بدتره، در یکی از زیباترین شعرهاش. یه چنین بلایی بر سر 4-5 میلیون آوردن واقعا از یه سری از یک سوی تراژدی است، ولی از یه سوی دیگه میبینیم این افراد اینجا چه کارهای عظیمی کردن. ولی در این حال این یک نقطه امیدی هم هست، برای اینکه همین سرمایه به گمان من در آینده میتونه کمک بکنه که ایران از این ملعنت و از این فلاکت که گران بهش دوچاره دولت بیشتری گذر بکنه. آقای دکتر خیلی ممنونم. یه 2-3 دقیقه وقت داریم، یه سوال خصوصی دارم. چند بار از شکسپیر صحبت کردین؟ شما در مورد شکسپیر مطالعات زیادی دارید مثل که، چون تیترهای کتابتون هم معمولا از آثار شکسپیر انتخاب میشه. بله، من به شکسپیر قرارت خیلی زیادی دارم و مدت هاست که کاراش رو دنبال میکنم. اتفاقا یک جایی هست در اورگان به اسم اورگان شکسپیر فستیوال که الان من یه 23 سالی است که مرتب اونجا میرم و تمام کارهای شکسپیر رو اونجا اجرا میکنن، یعنی بخشی از رسالتشون این هست. و به نظر من واقعا شکسپیر یکی از سالاران قلعه تفکر و شعر و انسانشناسی و نقطه سنجی است و من هرچی بیشتر میخونم مثل حافظه، واقعا شکسپیر مثل حافظه، آدم هرچی بیشتر میخونه با خضور بیشتری بهش رجوع میکنه و متوجه میشه که این یک اقیانوس عظیم است که میشه خیلی ازش بهره برد و ما فقط یک استکان کوچک گهگاه میتونیم بردیم. مرتب باید کلاه رو از سر برداشت در برابرش. دقیقا. آقای دکتر خیلی ممنونم ازتون، خوشحالم که باز هم پذیرفتید در این برنامه شرکت کنید. تا هفته آینده شنبه ساعت 1 بعد از ظهر به امید دیدار. شب و روز شما خوش. با سپاس از همیهنانی که به این برنامه توجه کردند و با سپاس از خانم غزاله که این برنامه رو